دو تا یادگار از دوره زندیه اینجا به یادگار مونده. مال دوره زندیه هستش که خلوت کریم خانی و تخت مرمر متعلق به دوره زندیه هستش. بقیه ساخت و ساسا متعلق به دوره قاجار هستش که ذیل جنوب حیات فتحعلی شاهی هستش. چون فتحعلی شاه و ناصرالدین شاه کلن پادشاه های قاجار 7 پادشاه بودن که بین این پادشاه ها فتحعلی شاه که دومی شاه قاجار هست و ناصرالدین شاه که چهارمی شاه قاجار هست هم مدت حکومتشون طولانی تر بوده، همین که یادگارهای بیشتر از دوره خودشون به جا گذاشتن. ذیل جنوب حیات کاخ گلستان متعلق به دوره فتحعلی شاه هستش. ذیل شمال که همین قسمت هم شاملش میشه متعلق به دوره ناصرالدین شاه هستش که اینجا که شما تشریف آوردید اینجا کاخ اصلی هستش. کاخ اصلی در زمان ناصرالدین شاه ساخته میشه، سال 1291 قمری شروع به ساخت میشه و تا سال 1299 قمری اتمام پیدا میکنه و دکوراسیونش تکمیل میشه. دوره پهلوی دوم هم چون تاجگذاری انجام میشه در زمان خودش به نام تالار تاجگذاری هم اسم میگیره. حالا اینجا تمام اشیایی که به دولت قاجار هدیه شده اینجا چیدمان شده. هر کشوری هم جالب توجه اینجاست که هر کشوری هم بهترین صنعتش رو هدیه میده. چون ناصرالدین شاه رابطه زیادی هم با کشورهای دیگه داشته، هدایای زیادی هم از کشورهای دیگه، حتی ملکه ویکتوریا، ما دو تا ساعتی داریم اینجا که ملکه ویکتوریا در زمان خودش به ناصرالدین شاه هدیه میده. در زمان قاجار که ساخته میشه در زمان ناصرالدین شاه، در زمان پهلوی اول و دوم هم به عنوان تشریفات استفاده میشده. حتی عروسی های پهلوی دوم اینجا بوده، تاجگذاری اینجا بوده و یه سری الحاقات تزئینی هم در زمان پهلوی دوم اینجا اضافه میشه. Thank you.
مجموعه شامل اولا 110 هکتاره و شامل 15 تا موزه هست که دو تا از این موزه ها کاخ موزه هستن به نام کاخ موزه سبز و کاخ موزه ملت. اینجا بزرگترین کاخ موزه ای هست که در مجموعه 110 هکتاری سعدآباد قرار داره. در گذشته به خاطر نمای بیرونی این کاخ به نام کاخ سفید معروف بوده. بعد از انقلاب نام تغییر پیدا میکنه به نام موزه ملت. سال 1310 سال ساخت این موزه بوده. سال 1315 تموم شده و سال 1317 مورد بهره‌برداری قرار گرفته. اینجا به دستور رضا شاه برای محمد رضا شاه پهلوی در واقع ساخته شده. اقامتگاه تابستانی بوده ولی کارهای اداری تشریفاتی هم اینجا انجام می گرفته. کلن وسایل تزئینی اینجا به دستور فرای دیبا از طریق حراجی هایی که در کشور متفاوت بوده یا هدایایی که از کشور متفاوت گرفته شده اینجا چیده شده. اینجا بازدید کننده ما بسیار داریم در طول هفته ولی روزهای پنجشنبه جمعه استقبال خیلی بیشتری میشه. Gracias.